عین دول 1905 با شاه رفت به اروپا. پس از بازگشت تظاهرات دوباره آغاز شد. در ماه دسامبر اقدامات تنبیهی ناشیانه‌ای توسط حاکم تهران به دستور عین الدوله انجام شد. آقا قیمت رفت بود بالا تحت تاثیر انقلاب روسیه 1905 که جنگ میکنی با ژاپن، قیمت تو ایران میره بالا. این میگه 2 تا ننه مرده رو میگیره فلک میکنه. پس شکنجه های حکومتی خودش دلایل جنبش های مردمی هست، چه کشتار چه شکنجه. اگر شما سازماندهی و این مسائل داشته باشی، نه که بری توییت بزنی ها، اگه سازماندهی داشته باشی، پول داشته باشی، هدف داشته باشی، همین خونریزی هایی که انجام میشه دستاویز حرکت های بزرگتر میشه. به 2 نفر آدم ننه مرده رو میگیرن به فلک میبندن. بازاری ها چیکار میکنن؟ اونجا بازار هم برای خودش کاملا یه چیز مهمیه، یه نیروی خیلی مهم و یک پارچه نمیشه گفت ولی منسجمیه و در هم تنیده در روحانیته و اینا بازارها رو میبندن. پس با یک اعتصابی در واکنش به این مسئله این 2 نفر به مجازات فلک کردن و شلاق محکوم میشن. یکی از آنها سید پیری است که به مکه رفته و مورد علاقه چیه همین روحانیونه. برای کاهش تنش روز بعد جلسه‌ای توسط امام جمعه برگزار میشه. امام جمعه کیه؟ داماد شاه. فکر نکن مثلا فکر کردی مثل خامنه‌ای دیگه همه نوچه هاشن. تمام امام جمعه رو نگاه میکنی همه حلقه به گوشن. این امام جمعه داماد شاه، خیلی چیز خاصی نیست. برای کاهش تنش جلسه‌ای توسط امام جمعه داماد شاه رهبر رسمی مسجد برگزار شد. 2 شخصیت مشهور از آن طرف میآیند به نام 2 سید. 2 سید منظور بهبهانی و طباطباییه که اینا گفتیم هژمون گفتمانی و شبکه سازی با اسلامیونه و قوی ترین اون 2 شخصیت هم همین 2 سیدن. یه مقدار اینا رو بشناسیم بد نیست. ریاست جلسه را همون داماد شاه به عهده میگیره. اولین نفر سید عبدالله بهبهانی است. ایشون فاسد و جاه طلبه. این رک از رهبران انقلاب مشروطه است، از انگلیس پول میگیره که بیاد این کارا رو بکنه. به به عجب وضعیت زیبایی، آدم لذت میبره. بعد اینا رو خود منابع انگلیسی داره میگه ها. مثلا من تهمت به انگلیس نمیزنم، یکی از برترین دانشگاه دنیا دانشگاه کمبریج پژوهش کرده اینا رو درآورده. آقای سید عبدالله بهبهانی یک روحانی جاه طلب و فاسد، یعنی رشوه بگیر، وینال نمیشه. وینال یعنی کسی که رشوه میگیره، کلا کارش رشوه گیریه، که فتوای معروف علیه تنباکوی سال 1891 رو نادیده گرفت. برای خوش آمد انگلستان در انظار عمومی سیگار کشید. دلقک اینقدر وابسته است به انگلیسی‌ها چون جنبش تنباکو بر علیه یکی از وابستگان انگلیسه، همه چیز کردن، خودش اومده تو انظار عمومی سیگار کشیده. ببین چه لعبتیه. یعنی از جنبش‌هایی که مردم همدل شده بودن که دست خارجی رو عقب بزنن که جنبش تنباکو بود، که دیدی جنبش تنباکو هم توسط مردم انجام شد، روحانیت روی اون اسکی سواری کرد، روحانیت جاش نکرد. یعنی تمام این افسانه هایی که مثلا از این آخوندا میشنوی، بله بابا این جنبش نه آقا اینا چیزای بستر مردمیش وجود داره. از اونورم رفتید از انگلیسی ها پول گرفتید دیگه. اذیت چرا؟ خود کتاب کمبریج میگه یه جوری صحبت میکنه انگار انیشتینن. این یکیش هم که ببین آقای سید که یکی از رهبران به نام انقلاب مشروطه است، تو همون جنبش تنباکو بچه میاد سیگار میکشه. خسته نباش. یک روحانی فاسد و جاه طلب که فتوای معروف علیه تنباکو در سال 1892 رو نادیده گرفت و برای خوشایند انگلیسی ها در انظار عمومی سیگار کشید. او که به شدت با نخست وزیر دشمنی داشت، کسی بود که با هماهنگ انگلیسی ها عکس نوز در لباس آخوندی را پخش کرده بود. ملاحظه میکنی دیگه لازمه بقیه آخوندا رو بگم. معروف ترین آخوندی که انقلاب مشروطه رو ایجاد کرده سید بهبهانیه. در جنبش تنباکو دیدی چه زحمتی کشید؟ در کارهای بعدی هم ببین دوباره چه زحمتی میکشه. هر دقیقه یه پولی خارجی ها میگیره، هر شکری اونا میگن میخوره. حالا بعد با این نیروها چیکار کرد؟ میشه ازشون استفاده کرد دیگه. یعنی اینا به سود انقلاب تا در یک مقطعی میان جلوتر خراب میکنن. اینا جلوتر به هر حال اینا اسلامیونن، ولی خب شبکه دارن، پول دارن. چیکار کنیم آقا؟ این روحانیت رو نمیشه، معلومه باید باش چه کار میکنیم. واقعا روحانیت یه نیروی عجیبیه، مخ مردم رو زده، هی سواره.
اما مردم زکات میگیره، خمس میگیره، از خارجی‌ها رشوه میگیره، هم دوستش دارن. میره رو منبر یه حرفی میزنه، همه جا کارش پیشه. تونسته دیگه آقا، این به حال یه سری واقعیت هم وجود داره. بعد داخل ایران هم منافعش اوکی نشده بود، با نخست وزیر دشمن بود، بنابراین منافع این شخص اوکی بوده. این روحانیون رو انگلیس انتخاب کرده. خب سید دیگر سید محمد طباطبایی بود که یک الهیدان لیبرال بود. این سید طباطبایی الهیدان لیبرال هم شده بود، یه خود سفر کرده بود، اینور اونور آشنا شده بود با این افکار جدید. طباطبایی به روسیه و عثمانی سفر کرده بود و مشروطه اول عثمانی را دیده بود و از معدود مشروطه خواهانی بود که با مفاهیم اصلی مشروطه مثل اهمیت مجلس و مشارکت مردمی آشنا شده بود. طباطبایی خب دیگه پس می‌بینی یه آدم سفر کرده ای هستش، بعد اینم استفاده میشه. این آقا به محافل فراماسونی نزدیک شده بود و بسیار سیاسی شده بود. او ایده های ملکم خان درباره نیاز به قانون اساسی را به خود اختصاص داده و در طول اقامتش در تهران با سید جمال‌الدین اسدآبادی ملاقات کرده بود. یعنی این آخونده اون دو تا روشنفکری که تو تا قبلی صحبت کردیم، ملکم خان و سید جمال، که سالها قبل از انقلاب و مشروطه کار فکری کردن، روزنامه نوشتن، سفر کردن به دنیا چین و چنان که خیلی طولانی بود، این آقا با اونا دیدار میکنه، همدل، و این میشه کنشگر میدانی. یعنی دوباره مثل همه انقلاب ها روشنفکرها کنشگران میدانی تربیت میکنه. خود کنشگر میکنه 10 متر ریش داشته باشه ها. مهم اون ایده انقلابیه، اون ایده رو از کسی دیگه میگیره و این آقا به کار میبنده. او در یک روایت که زندگی نامه خودش می‌نویسه میگه که من برای کارهای جدی سیاسی منتظر آمدن شاه بیمار بودم. اون نسبت به پدرش میانه‌روتر و ضعیف‌تر بود. پیش از آن که در سیاست دخیل شوم. عجب، پس استراتژیست هم بوده این آخونده. گفته ناصرالدین شاه 50 سال سر کار، همه جا نوشه ها رو چیده مثل عقاب بالا سر مسائل، من با این که نمیتونم. یه شاه بیمار داره ولیعهد، این خوبه. بذار وقتی این اومد کنش سیاسی میکنیم. پیداست که شم سیاسی خوبی هم داشته. تو حالا یا خالی بسته تو اون چیزش شرح زندگی خودش، یا اگر درست گفته که تاکتیک سیاسی جالبی زده. اتحاد این دو مرد بسیار متفاوت به نظر میرسید. همین دو سید میگه میدونین چجوری این دو تا با هم متحد شدن؟ نیروهای لیبرال این دو تا رو دست به دست دادن. نیروهای لیبرال مخفی فهمیدن که آقا هم این سید طباطبایی آدمی که توانایی داره، هم سید بهبهانی. میگه اونا این دو تا رو دست به دست، ببین چقدر اون نیروهای لیبرال، ببین چقدر اهل فکرن. برای این منتظر نبود خودش یه روزی مثلا خوش میشه میفته، خودش یه روزی همه میلیونی میان تو خیابون. انجمن مخفی داشته، رفته دنیا رو گشته، فراموشخانه درست کرده، رفته حتی تو نیروهایی که باش همسون نیست، تو مذهبیون نگاه کرده، گفته این دوتا به کار ما میان، اینا رو به هم آشنا کرده، نزدیکتر کرده. اگه آشنا بودن نزدیکتر کرده. به حال اینجا نوشته که انجمن‌های مخفی اینها رو به هم نزدیک کردن. بهبهانی را متقاعد کردن که برای هدفی رادیکال‌تر وارد سری همکاری‌ها بشه. یک روحانی سوم که در طول این جلسه در مسجد مداخله کرد سید جمال‌الدین اصفهانی بود. ایشون چی بود؟ بابی ازلی بود، ولی در پوشش روحانیت شیعه. به خاطر خطاب‌های آتشینش درباره نیاز به عدالت نگرانی اصلی علما را توضیح داد و گفت اگر شاه مسلمان است نمیتواند خواسته های مردم حمایت نکند. راهی برای تبدیل مسائل مذهبی به مسائل سیاسی پیدا کرد. یعنی چی؟ گفت آقا حکومت اسلام، کشور مسلمونیم، برای چی میری با مسیحی‌ها؟ و شروع کرد داد و قال. و آدم واعظی هم بود. اینم از آدمای معروف همین انقلاب مشروطه است. امام جمعه دستور داد جلسه پایان یابد. امام جمعه اومده بود پادرمیونی کنه، دید اینجا دارن اینجا شلوغکاری و نطق آتشین میکنن، تو کلاشون بقرون سبزی میده. دیدی مثلا تو ایران یه چیزی میشه 23 میگه که ضد انقلاب به دنبال سوء استفاده از مردمه. این همون اصلا تمام اینا یکیه. گفته آره مردم از گرون شدن مثلا اقلام و این ناراحتی‌هایی که هستش، بله شورش‌های در کشور میشه، ولی مردم توسط این فتنه‌گران جذب نخواهند شد، در حالی که عکسش میشه. دقیقا مردم جذب اینا میشن. علما موفق میشوند 2000 نفر را با خود همراه کرده به حرم عبدالعظیم بروند و بس نشینی کنند. اولا این 2000 نفر جمعیت کل تهران اونجا 200 نفر میشه 1%. خب خیلی عدد بزرگیه. اگه شما میدونید خب اون اصل طلایی چیز ریکاشنوویچ چی بود؟
اصل طلایی ایرکاچونوف 3.5% بود دیگه. تو همین حرکت اول 1% با خودشون میبرن حرم از جمعیت تهران در اون موقع 200,000 نفره، 200,000 نفره، این 2,000 نفر رو میبره حضرت عبدالعظیم بسط نشینی میکنن. مگه اینا کم آدمایین بابا؟ اصلا مشاغل دست این آخوندا و بازاریان بوده. این اعتصاب شوخی نیست. بعد زمانی هم که میری اونجا کسی متعرضت نمیشه. مثلا استراتژی‌ها همه در حد المپیکه. 1% جمعیت شهر رو میبره تحصن. در حرم عزادی متحصن میشوند دسامبر 1905 تا ژانویه 1906. بسط نشینی اشغال غیر خشونت آمیز مکانی مقدس بود که دارای حق پناهندگی بودند و به شکل ممتازی در این انقلاب از این استراتژی استفاده شد. تظاهرات‌های عبدالعظیم به سرعت حمایت بازرگانان را جلب کرد. ببین وقتی شما میری تو حضرت عبدالعظیم بسط میشینی و روحانیون مشهور شهری و بازارگانان مشهور شهری، اونجا میشه یک قلب تپنده انقلاب. دیدی مثلا تو خیلی انقلابا، مثلا انقلاب مثل میدان التحریر، شما باید نهادهای انقلابی رو بسازی، باید بیای بیرون بمونی. مثلا توی برای لخوالسا شده بود اون جایی که توش یه بندرگاهی بود که توش اعتراضات و اعتصاب کارگری. اینجوری نیست که مثلا بگی انقلاب دارن میکنن. کی داره میکنه؟ مردم باید ببینن، باید مشخص باشه حرکت که بعد خبر بشن بپیوندن. اینطوریه. پس اینا رفتن در حضرت عبدالعظیم و دیده شدن. به تدریج حامیان کمتر محتملی به آنها پیوستند، از جمله حامیان نخست وزیر سابق. نخست وزیر سابق رو زیرآبزنی کردی آقای امین‌السلطانو. خیلی خوب، تو جنگ قدرت این میاد با شما حامیانشون که زیراب حکومت تضعیف کنن، دوباره مثلا عین دلار بزنن که او برگرده. بنابراین وقتی تو میری یه جایی کاری میکنی، یه کسایی بهت میپیوندن که اصلا آخرین کسایی که فکر کنی بهت میپیوندن. حامیان نخست وزیر عزل شده، همون نخست وزیری که آخونده رفت پول گرفت از انگلیسی‌ها رو منبر گفت این کافره، این الان اعصابش خورده. امین‌السلطان در تبعید ولی حامیانش میرن به این جنبش کمک میکنن. یا حمایت ولیعهد محمد علی میرزا، اینجا بهش میگیم، بعدا میشه محمد علی شاه. محمد علی شاه چشه؟ با چیز بده، با نخست وزیر این دوله بده. یک نوع واکنش بود برای تیر خلاص دادن به این دوله و دشمنی شخصی و در نهایت حمایت اصلاح طلبان حکومتی در میان نخبگان و الیت سیاسی. یه سری هم آدم‌ها هستن که نوچه‌های شاهن، هم میگن آقا خودو هول بده بریم جلو اصلاح کنیم، شاه تکون نمیخوره یا دربارون فاسد نمیذارن. اینا به این جنبش‌های مردمی تا جایی که براندازی نشه ها، تا جایی که مثلا یه خورده مثلا به شاه بگه ببین وضع خرابه برو یه کاری کن. یعنی میبینی حالا بخش مردم که روشنه، ولی داری میبینی از ولیعهد کمک میکنه، نخست وزیر عزل شده قبلی کمک کنه، انگلیس و علما و جنبش‌های مخفی که دیگه قبلا گفتم، ولی اصلا یک افراد عجیبی میان به اون بس نشینی کمک میکنن. پس از چند هفته نقش بزرگان بازار کاهش یافت، زیرا دیدن تحصن طولانی شده و به خواستاشون نرسیدن. خب این دور اول بزنشینی یه دیدهشون منصرف میشن. بعد اینجا سفیر عثمانی میاد پادرمیونی میکنه. سفیر عثمانی گفتش که به عنوان شرط مداخله گفتش که تظاهر کنندگان خواستهای خود را مشخص بکنن و مثلا اونها مشخص کردن، گفتن تأسیس عدالتخانه در هر استان تا رعایای شاه بتوانند شکایت خود را مطرح کنند و این شکایت به طور مناسب پیگیری شود. 2. اعمال قانون اسلامی در هر مورد و برای هر فرد بدون تمایز. دقت بکنید هنوز خیلی عقبیم از انقلاب مشروطه ها. خواسته ها خیلی هم سطحش پایینه، هم این اسلامیه عوض میشه جلوتر که میریم لیبرال ها یه مقداری سوار میشن، این اسلامیه رو میزنن عقب، بعد دوباره اسلامی میبینن سرشو کلا رفته، اینا به اونا مثلا رو دست میزنن. فعلا چون اینجا روحانیون میاندار هستن و در حضرت عبدالعظیم هستن، خواسته ها اینا هستش که به سفیر عثمانی میگن برو اینا رو مطرح کن. 1. تأسیس عدالتخانه محاکم. 2. اعمال قانون اسلامی بدون این اعمال سلیقه‌های شخصی. برکناری نوز کی بود؟ همون فردی که تو گمرک، و برکناری حاکم تهران. هنوز وارد نخست وزیر نشدن ها، مثل که بگیم مثلا فرماندار تهران رو می‌خوایم جابجا کنیم. کاملا داره قدم به قدم خواسته ها میاد جلو. فرمان سلطنتی به نفع آنها صادر شد با وساطت عثمانی ها در 10 ژانویه 1906. هنوز خیلی عقبیم از اون اتفاقات اصلی انقلاب ها، داره کم کم با یه چیزای کوچولو میاد جلو. فرمان سلطنتی در 10 ژانویه 1906 باعث شد تظاهر کنندگان با پیروزی
به تهران بازگردند. بر اساس این فرمان قرار بود نظام جدیدی از محاکم تأسیس شود تا قانون اسلام در آنها اجرا شود. یعنی دو تا چیز اول بهشون داد. به نظر می‌رسید که همه دارن راضی میشن، اما این وعده ها برای ماه‌ها معطل ماند و در این مدت دولت سعی کرد مخالفان را بینشان دو دستگی بیاندازد. دیدی مثلا توی جمهوری اسلامی مردم میرن اعتصاب میکنن بین کارکنان پیمانی و بین اول یه سری وعده میده، بعد مثلا بین کارکنان پیمانی و رسمی چیزی میندازه، فتنه‌ای میندازه، بعد هی معطل میکنه تا خودشون چیز میشن، دیگه نیروی قدرتمندی نیستن و این مسئله از بین میره. اینجا هم همین اتفاق میخواد بیفته و بعد خود زمان میخوره. اون دو تا سید بودن، دو تا سید بزرگوار، سید طباطبایی و بهبهانی، اونا میرن یه نامه میزنن به شاه که آقا تو فرمان گفتی انگار صادر کردی به نفع ما. شاه چیکار میکنه؟ ملاحظه کنید زحمت پاسخ دادن به خود نمیدهد. این از تحسن اول در حضرت عبدالعظیم هستش. بهشون میگه بله اوکی میکنم و اینا، بعد که بهش میگن بعد مدتی چی شد، اصلا هیچ سایلنت قضیه، هیچ پاسخی نمیاد. در ژوئن 1906 برخی خشونت ها آغاز میشود و ارتش مداخله میکند. فردی به نام مهدی گاوکش، یکی از نزدیکان بهبهانی، اصلا میری سراغ آخوندا اراذل و اوباش که کنارشون همینجور پلاسن، ارتباط مذهبیون با چاقوکشا و لاتها درخشانن اصلا. اینم حتما ریشه هاشو میدونید دیگه که اصلا خیلی علاقه‌مندن این دو تا قشر به هم. آقای مهدی گاوکش رو اینجا میذارن میکشن، رهبر میدانیشه، یعنی این آقا لیدره. ببین چه جوری میاد جلو. یه روشنفکر داشتن سید جمال الدین اسدآبادی، آقای میرزا ملکم خان، چه میدونم از اینا که تو روزنامه ها افکار میدادن بیرون. اینا کنشگر تربیت میکنن. سید بهبهانی و طباطبایی اینا مدیر میدانی که نیستن، مدیر میدانی شده این آقای مهدی گاوکشه. میبینی چه جوری میره جلو. یکی از نزدیکان آقای بهبهانی هستش، به اتهام توطئه علیه دولت به طرز وحشیانه‌ای به منزل او میریزن، جایی که پلیس همسر او را دستمالی میکنه. نه تنها خودشو میگیرن میزنن و اینا میبرن، به همسرش هم دست میزنن که این مثلا دیگه برای ایرانیان اون موقع خیلی دیگه چیز دیگه الان تجاوز میکنن، اینا اصلا جدید نیستن، روال همینه. و این به گوش همین روحانیون که میرسه دیگه اینا میرن خطابه‌های آتشین و از این چیزا. پس اگر به شما تجاوز کردن باید یکی از پی اون بیاد، رها نباید باشه. شبکه باید داشته باشی، رهبر میدانی باید داشته باشی، رهبر فرامیدانی باید داشته باشی که بتونی کارو ببری جلو. وگرنه تا آخر دنیا برو توییت بزن هی بگو من دارم بدبخت میشم، میکشن، تجاوز میکنن، اینجوری کار جلو نمیره. این برای طباطبایی بیش از حد غیر قابل تحمل بود. سید به منبر رفت، خطابه آتشین ایراد کرد و در آن استبداد و استفاده خودسرانه از قدرت را به باد حملات شدید گرفت. مردم فارس هم در استان جنوبی در پی مسئله دیگری از ظلم‌هایی که مدت 1 سال به آنها تحمیل شده بود شکایت داشتند. در قوچان، استانی در شمال ایران هم اضافه شد، مردم گندمی برای پرداخت مالیات نداشتند و حاکم هم دختران آنها را به زور می‌گرفت و به ترکمن‌ها می‌فروخت. یعنی بعضی از قسمت‌های کشور هم حاکم برای خودش همینجوری آتش به اختیار برای درآمدزایی کارایی می‌کرده. الانش هم همینا، دخترای ایرانی میرن تو کشورهای منطقه و اینا تن فروش و اینا دیگه احتمالاً بعضی از این برادران عزیز ما در سپاه یا جای دیگه احتمالاً تو این بیزینس‌ها هستن. حالا بعداً تاریخ اینا رو خواهد گفت که آنها را به بازار بردگان می‌فروختن. چنین ظلمی دیگر قابل قبول نبود. مردم آماده بودند که جان و مال خود را برای پادشاهی که از آنها دفاع می‌کند فدا کنند، نه پادشاهی که حتی رنج‌هایشان برایشان مهم نیست. طباطبایی در خطبه خود گفت ما ریاست جمهوری نمی‌خواهیم، خواستار یک رژیم مشروطه به این سرعت هم نیستیم. جمله رو نگاه کن. زیرا مردم ایران به اندازه کافی آموزش ندیدند و آماده برای قانون اساسی و جمهوری نیستند. به به، چه روشن فکری، چه فرد اندیشمند. رو منبر رفته زده تو سر خود مردمی که فالوورشن، گفته ما آدمای نابودی هستیم. جمله رو نگاه کن. ما ریاست جمهوری نمیخواهیم، ما طرفدار جمهوری نیستیم، ما خواستار یک رژیم مشروطه به این سرعت نیستیم. مردم ایران به اندازه کافی آموزش ندیدند، آماده برای قانون اساسی و جمهوری نیستند. جمهوری ها برای ملت های تحصیل کرده هستند. اینا تو گیوم است، عین حرفای بچه است. جمهوری ها برای ملت های تحصیل کرده هستند،
آنچه ما میگوییم این است که چرا شما مقامات این ظلم ها را اعمال میکنید؟ اگر این رعایا دیگر نباشند، با این خشونت ها که بر آنها اعمال میکنید، دیگر خود شما هم نیستید. یعنی اگر این رعیت ها رو همه رو بکشی، خودی کی بمونه به خدمت کنه؟ همچین مفهومی رو داره. مثلا اینقدر سطح گفتمان بالاست، درخشان گفتمان اسلامی. آنچه ما میخواهیم عدالت است و عدالت خانه. ما خواستار اجرای قانون اسلام هستیم. ما مجلسی می‌خواهیم که در آن شاه و گدا یکسان در برابر قانون اسلام قضاوت شوند. ما قانون اساسی نمی‌خواهیم. ما جمهوری نمی‌خواهیم. ما مجلسی از اجرای عدالت دینی می‌خواهیم. مجلس مشروعه. پس دو تا طیفن. لیبرال ها مشروطه میخوان، اسلامیون مشروعه میخوان. فعلا ما هم همکاری میکنن، جلوتر دعواشون میشه. بنابراین اگه فردا به شما گفتن آقا انقلاب تو ایران چجوری میشه، هیچ نیروهایی که احتمالاً با هم هیچ سازگاری ندارن برای هدف مشترک یه ائتلاف شکننده درست میکنن. تمام انقلابای تاریخ همینه. دیدی مثلا یه عده میگه مثلا بلوچا بو میدن، کردا که دیگه اصلا نگو، خیلی بدم میاد. پس فطرت عزیه طلب. بعد هر انقلابی میخونی میبینی اصلا به محض اینکه اون هدف اولی به همدیگه رو پاره پاره میکنن، اینقدر با هم متفاوتن. پس این نیروهای آخوند که میرفتن رو منبر، میبینید چی میگه. بعد این نکته جالب تو حرفاش هست، میگه ما جمهوری نمیخوایم. یعنی تحت تاثیر انقلاب امریکا و انقلاب فرانسه و جای دیگه ایده جمهوری هم داشتن که بابا سرخر اصلا نمیخوایم، سرخر پادشاه کنسل شه اصلا. این از ترس خودش گفته من جمهوری نمیخوام. برای اینکه دیدیم مثلا یه سری‌ها از ترس خودشون اون چیزی که خیلی خواسته حد اکثریه رو میگه من اینو نمیخوام. انقدر این آدم نابودیه که تو سر مردم هم زده گفته این چیزا برای آدمای تحصیل کرده است. نطق رو نگاه میکنی اصلا دیوانه میشی از شدت پیشرفته بودن این نطق. نمونه‌های مختلف خشونتی که در این خطبه ذکر شده نشان می‌دهد که محکومیت طباطبایی نه تنها فرهنگی مذهبی بلکه به طور واضح اجتماعی سیاسی است. ایرانیان خواستار آن بودند که حاکمیت قانون و حقوقشان محترم شمرده شود و به وضعیت اسفباری که سوء مدیریت در آن ایجاد شده بود پایان دهند. دیدی که گفت ظلم شما جوریه که دیگه رعیتاتون نیستن، نمیمونن. اینقدر وضع اقتصادی سیاه بود، گفت اگه کسی بمونه که بهش حکومت کنی، دارن نابود میشن، میمیرن. طباطبایی میخواست این نکته را برساند که خواسته برای عدالت عمیق بود، اما تقریبا همیشه در قالب‌های مذهبی باید تعریف میشد. انکارهای او در برابر حمایت از سیستم جمهوری نشان میدهد که تقاضا برای چنین رژیمی در آن زمان مطرح بوده و از ترس سانسور یا برخورد حکومتی آن را خود فرد رد کرد. بجز اینا الباقی دیگه اینجوری حرف نمیزدن. ما نیروهای لیبرال داشتیم و نیروهای اصلاح طلب حکومتی داشتیم، انگلیس رو داریم، کسای دیگه. این بخش اسلامیونه که اینجوری حرف میزدن. بعد میگه بقیه از این استفاده میکردن ولی اینا رو نمیخواستن. یعنی از شبکه مسجد و همکاری روحانیون استفاده میکردن، مثل لیبرال ها و دیگران، ولی خواسته هاشون با اینا مشترک نبود. میگه بعد شما بعدشون نمیومد که آقا باشه جواب این آخوندا رو بدین، اسلامیون رو بدین، ما هم روی این امواج سوار میشیم. این خطبه نشان میده که در آغاز تابستان هیچ برنامه مشخصی برای هیچ قانون اساسی نبوده است. به فاصله چند ماه میرن قانون اساسی مینویسن ها. دیدی مثلا الان کسی میگه من قانون اساسی نوشتم، آره خب بنویس، ولی مهم اینه که برآمد نیروهای پیروز انقلابی باشه. اونا مهمه که چی بگن. بعد قانون اساسیشون هم نگاه کن دیگه، برام داره از رو فرانسه و نروژ و همه انقلابا رو که میخونی همینه. ای کاش توش دست نبرن ها، همونو بگیرن بذارن، ولی متاسفانه دست میبرن توش و خرابش میکنن.